فهرست موضوعات کابوس‌های خامنه‌ای یک لحظه تصور بکنین، تمومی نداره که. انتخابات خودش، شبکه‌های اجتماعی، آنتن‌های ماهواره‌ای، اعتراضات مردم به مله‌خور کردن اموالشون، مانور کشورهای منطقه، سگ‌دعوای درونی، چهارشنبه سوری و خلاصه مجموعه‌ای که باعث شده روزگار خامنه‌ای سیاه بشه. از چی نترسه؟ واقعا بحرانی هم مونده که مثلا این نداشته باشه. البته همه میدونن که یک کابوس اصلی داره به اسم مقاومت که با ضرباتی که به رژیم زده و میزنه همه این بحران‌ها رو براش تبدیل به کابوس میکنه. اما این وسط ابتکارات بسیجی که رژیم برای ابراز وجود و ارزندان در صحنه جنگ نرم داره واقعا بی سابقه است. هر طنز پردازی رو مات میکنه با ارائه برنامه‌ای که نمیشه رو دستشون طنز درست کرد. اینایی که میخوام با اجازهتون یه قسمت‌هایش رو با هم ببینیم مال خود بسیجه. تولیدات یک پدیده است به اسم مرکز تخصصی فرهنگی هنری بسیج. حالا بسیج با تخصص فرهنگی و هنری چه رابطه‌ای داره؟ یه مجموعه آگهی درست کردن که هر کی ببینه دیگه سراغ شبکه‌های اجتماعی نره که سهله، ایمیلش هم دیگه چک نکنه. یه راست بره تو پایگاه بسیج فرم تواب امضا بکنه. اولیش جلسه رواندرمانی ترک اعتیاده. گرداننده بسیجی جلسه خودش در روانی بودن سابسبکه، واکنشش رو نسبت به شرکت کننده که میخواد به تلفن همراه جواب بده به هر روانپزشکی که نشون بدین درجا بستریش میکنه. من میثم هستم. یه هفته است که ترک کردم. اول سخت بود ولی ارزششو داشت. سلام میثم. سلام بچه. من کامرانم. 2 روز خیلی سخت و پشت سر گذاشتم ولی خوشحالم که به دنیای واقعی برگشتم. سلام کامران. سلام بچه. من سعیدم. صبر کن. نفس بکش. آروم باش، تو میتونی. ببین همه اولش فکر میکنن سخته و نمیتونن ولی میبینی که شده. دوستاتو نگاه کن ببین چقدر بهترن، چقدر خوشحالن. چند وقت سرتون شبکه‌های اجتماعیه؟ چند وقت صورت مادرتو ندیدی، خنده هاشو ندیدی؟ بدبخت بیا بیرون، بیا تو دنیای واقعی زندگی کن. ما میتونیم. اگر کسی انقدر سنگدل و لجوج باشه که هنوزم مقاومت بکنه، تیوی ریش دیگه ناچاره که این یکی رو نشونش بده تا بفهمه که اگر جریان برق میتونه آدم رو بکشه، قطع برق میتونه زندگی رو به همه اعضای خانواده برگردونه. میگه سپر خونه است، میگه سپر خونه نیست، آدم گفتم که بعدا میبینم. بابا جونم عزیزم، چه عروسک‌های قشنگی درست کردی. ببینم عروسک‌ها رو. چه عروسک خوشگلی. چیه؟ حلزونه؟ چه حلزونه خوشگلی. معلوم میشه خود خامنه‌ای و روحانی و ظریف و بقیه اراذالاوباش حاکم که سایت دارن و تلگرام و فیسبوک و یوتیوب و همه اینا رو کهنه کردن به خاطر اینه که منزلشون هنوز نتونسته برقشون رو قطع بکنه. در نتیجه بچه‌هاشون هم دیگه درست تربیت نشدن و ناباب از آب در اومدن. شدن مثل مجتبی خامنه‌ای چماقدار، اون میمهه زندانی شده و بقیه‌شون.